سلامت بنا سلامت حالا بس تشریح سرش بفهم سلام اپراتور خوبی سلامتی سلامت بخیر شما بفرما دست در نکن با آبرسیش تا بخیر زند هوا گرمه امروز گاهی چه میدیم می هوا خیلی گرمه مریض بودی ها امروز گفتم خیلی دیر می ما آبرسیش من گفتم تا چم شروع کنیم و چند نیو من نیتم ولای بیل هی ریز میرو نیتم زیای خیلی بالا صبح نکردی؟ ملیسا بیدی؟ درست چه شی؟ مستبم تیز دستی بیا تاثرش کنم دای خراب کشم یالا با اپراتور کو یالا باش نکردی امرو یالا باش کو بگی سلام چه شی؟ بس چیه جانی هستی رت او رت گنزه تا گنز دستش جشت تا دستش باکی او خراب بکشم که آنسی تایم باکری زیزی جانی هستی درست قبطر اپراتور خیلی شاید دیروز گرم فردو من کمش میکنه هم وسیله وستیم خیلی شاید داشته وستی بتیار هم غذا راست چردم هم صابون استشو درست چردم استخواستم نهار درستشو درست کنم خیلی شاید چه همون پیا او وسیله لسه او وسیمون من گفتم تا ایتی هر چیزی تا با ای تنهی بتینی تا خورده وش بتینم من یه دو لباس نم بشورشو باید میدست رو همین آن رو تا صبح زیاد اویل ده میکنیم تا هم اقا برس اصلا گاهی دین من در دیکنه این مصف تو بی ماما باید تبران یه خورده و چه بتینی لیسه پا عزیزم اوخی جون خد با هم رنگ گانزه بکشین چی گانز کرمه جشت با هم ریس خد یاشا برنگ گانزه بکشین عجب گنجی جاست بری هیچی که بقا بطول خبری ایل بشی خبری ایل بشی تا متسانه بسینم خبری ایل بشی تا ماما متسانه بسینم هم بشی جونو نیرم ماما تا ایت او بخیرم بقا بطول ها نیش لا يقع استغفر لا ولا لا لا داره ته تا بیا بعد
لادم اومد یه ساعت خوب بیا بشی خیلی سختی تمام بتسينمش موقعی که خیلی بود المدادة طبعا من الغاز این خاموش بیانه من طبعا من اوقات مش اوقات می‌دوست است این تمام ها غازش روشنه ما أنا جاده لازم تجيبي عزيزة ده فأود تا این عنده تا اونه کنم شو چو واسه بریزم شمی سیمان دستشویی ها به یه رابیه بجوش تمام زرافه ایدلی نه ماما هذا اونی خام واسه تا او خاصه واسه کن وازش کن هذا ساكت تا جرد مشها هلا ساكت كنا عزیزم بیا اشاره یه نواده یواش برا بریزش همین دستشوی بیا خود مرم نشه میشه بریزش بیا نوشو کنی؟ Ecco, tarangi basta. Hadi onu. Zupite. Ha. Muszę nie wygląda opas. I sopaj.
Ha. Yarısıdır. Memnun. Bana aparta bakasın. Veda orang keras. Lebih. Lebih. Lebih tapal tabi şu. Şurayı sürüyor, bura topal tabii. Şurayı kıla. Burayı topal tabii şurayı. Veda. Sadece bizi bakalım. Ha. Şurayı. Onu kebabı ya bırak. Bırak. Ha. Yok. Ha. Kapat. Yok. Ha abrit ha abrit. Așa bani, bani. Viu. Viu, zizão. Băzi. Viu, duci pe habiu. Tăni, dar pe tăni, viu. Băzi, așa, așa. Băzi. Neydi bu şimdi? Hadi, kom eens op, steun.
بخیر. بری. ما بریم یه حیوان بیا شیرینی بخور. ها چی خرید؟ شیرینی؟ شیرینی تا رازی تو شیرینی تا ادم میشه بارم بشه میده چادر چوازه چارچل هزار یاری بوهان عزیزم برو او تشتینه بیا هرچی هلبی داخل این سلطه برو شو داخلش تا من روزی سیمیا بری میشه جردی بسونی با تا بقیه آشغاله نبره او تشیشو بری یاشا بدی یاشا بدی
برا هیچی ها میله بیله جمع کن نبیده تو دینو آشخاله نشون او کارتون هم تا تشکیم او کارتون دست پای کنی چی بسیرم صحبت هم برای اهل بیت هم کردن یا شاده براتون من خواست بزنیم و داریم برو بالا آشغال افتزای او رو بطبعا انزم شکنی باید تششون ها عده ای طبیعت وازا چه سی فکری حساب از زیری نمی آش بزد امرا آشغالی لوازا زن بیا برای هرچی آشغال انزم شکی بیا شو بیا ما هم بیا میشه جلده میشه جلد بیا هرچی آشغال عربی آموزی از این سری دست میزنی مدی از هم میره هرچی آشغال انزم شکی بیا شو تا اون نزن نه تو نه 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 شما دهمی همین جانوش می چند سفاده بیا فردا چند بیا میام ما دو آشغال این دو شواشا بخاطر ولش کراخون نگیرو
از آب روشن که تا چه راست کنیم خیلی تا مبرم من احترام و مطبع بچینا لا ها يا غازل هيا بلا کلو ازورو بفهمه السلام علیکم. خوبی؟ ماشی سلام خوبی؟ سلام آقا خوبی سلامتی سلامت خیلی ممنون سلامتی شد بفرمایید ما موکل آقا داوود رو بیارم کارت موکلی به وکالت دارم از طرف آقا داوود وکیل شد. آقا داوود شورت درسته؟ ها درست سلام بفرمایید خدمتتون بودیم. خوبی؟ بفرمایید حالتون خوبه؟ سلامت خبر؟ بیری زندگی کنی؟ ها میذاری ماجرات تو چه داستان اینو آقا داوود شوهرتونه درسته؟ ها تو وکیل شی؟ بله ما وکیل آقا داوودم از طرف آقا داوودم به حالا چیزی لیسیم و از چی گو با تو بی خود الچی بسیم زندون حالا داستان تو چنه؟ دونی علی چی آرامش نی بود آخه زندون تمام مدرسه‌اش ناشتم میمانه بدبخت میشه منه بسمش داخل زندون داود اومد ایمان بدبخت که من خونه داخل شهر داشتم داخل شهر زندگی کردم مامی بچه اومد کاری چی چو کلن خونه من به دست دان بخاطر داود بری کار بریم خیلی کتش میزه ایزه رو بام بد رفتاری چه کلن ویدیو چند داشتن چه بلایی به سری ما اوی من رفتم شکایش چه من بس میزندم گفتم با بیای میگه می نمی نفقه ما بدیم میخوام کلت طلاق بغش بسونه الان یه بچه‌اش دارم میخوام طلاق بغش بسونه درست آدم زندگی کن نیسته الان هم رفته معتاد و بیره دیمانی خیلی چه باش زندگی کنیم یا من خون بیا وکیلی جرفتم الان اونم ببین شما خودتون چند تا بچه دارید؟ 2 تا بچه مال خودتونه؟ ایدو تا بچه مال خمین ولی بچهش داخلش چمه مال داودی آها درست یعنی شما ما قبلا ازدواج شد قبلا ازدواج شدید درسته؟ درست آها. بعد آقا داوود مدعیه که اصلا بدون هیچ دلیلی بسیش زندون خب حالا ما یه جریان هم توضیح داد سیمو جریانی که هونتون و اونو زیو چیز دست باشه چسته سیمو گو خواستم بلم حالا ماجران دقیق بدونم شاید بتونم کمش کنم ایدی چیگه فهمش کنم بله ما یه مشکلی قبلا خون داشتم درست در آدم رو بایی بیمه داوت زیرم برده تا یه مدتی هم ما اول هم با هم خیلی خوب بودیم دومد زیرم بردنش تا یه مدتی پیش شوبی درست دومد گو باید 400 میلیون 500 میلیون پیل بدیم تا داود آزاد کنیم من هم به خاطر داود رفتم 400 500 میلیون پیل نزول چردم چو 3 روزه ای پیل تحویل بریم ده گفتم شاید داود آزار رو بیا با هم ای پیل بریم چه ده مداره چهونه من کلن دام بی چون ده مداره چهونه ندیمه ده داود چه بیاوده با هم کار کنیم پیشه تحویل بدیم بله ده داود اومده ده ریم جلوگانه چی جرفتنش بی اومد جردن چه راستی گو جردن چه ششسته بی
پاش اشکسن درست دومه تا یه مدتی خمیرش محافظتی کردم هی درمون چی کردم علاج ده مثلا خواست خوبا بو و وریسه با هم کار کنیم و تا پیل پیانه بریم ده پدر شما رو دندون از پدرش سچه و پدرش سوشته کلان اصلا از اینا اینو بیده جلسی کسیش کلان دلش به ما سیاهو بی و اصلا بطیه ما راش خیلی کتش میزه بامزری چه و سیگار چشی کلان مثلا معتادو بی کلان آها درست تا یه چند روزه میتونه هی اینی چه دیستا اومد همون هونه منکلن به خاطر داود ده یعنی شما قبل از چی بینی رو یه هونه داشتید درسته؟ یه هونه داخل شهر داشتم هونه متعلق به خود بی بعد سیچه فروتیش گفتی؟ گفتم سیچ آدم ملدی چون من داود جلوگان جلوفته گه پیلی خیم؟ ها گه 400 میلیون پیل خیم من رو پیل نزول کردم ولی همون پیاگتون چی توی خانه میایوانی تا ای پیل پس بری باید مدارش ای هونه نه بزنی بری و ما اجا او هونه پیل تاویل نه هونه تکله نتیسو دمه چپ نتیسو پیل تاویل برم داود انده ویل مکره و اصلا یعنی این ماجرایی چیزی بگم اصلا ختم ناراحتی بود داود اومد فرشلی چیز زیر پای بسیار بیرن که خم سریم شو برداشت بردشو اصلا چه کاری بدی چه خب حالا ماجرایی که اونتون اینه که خورده الان متوجه بینم بعد شما تصمیم گرفتین چه وش طلاق بسونی وش زلاق بوین؟ ها اصلا دکیلن داود پیشم چند روز پیش ملاقات داشت اومه همیزا ملاقات داشت اومه همیزا اینم بره رضایت هم بره تا به آمده ولی دم رضایتش نینو و شرطی ده بسنده اوزا برج رضایتش برم چون با هم مریم و همه تیمه تحویل بره اوسته و بی اوسته رضایتش الان شما درخواست دوینه که میخوام از یه آقا جدا بگم چون معتاد و بیده بدبختم چه هونه ما به دستم بو بعد بسیج رم زندون اصلا غیر از مثلا هونه ما به دستم بو تو نیست مثلا هونه نبیره حتی هستیم با هم زندگی کنیم دا هرچی بخواد داخل صادر میته زندگی کنیم ولی هو آدمی نیستی که با ما زندگی کنیم مثلا تیه ما نراشت با ما زندگی کنیم من که ته چیزه با هم دواش چی عمر معتاد بی شاید مثلا یه بلا رسته به سلام برای رسته کن برای نه درست حالا خصوصیاتش حالا مربوط به خودشه ببین تو اگر خیلی وش اطلاع بسونی خیلی اطلاع بسونی الان یه سری مدارج داره و ما با این خانم درستی خواب مزاو پرخواد زاو سیچ بسم زندون داوود دیگه سیچ بسم من دیگه اطلاع بسونی دیگه بیا قشنگ زاو از راه قانونی اطلاع برسون الان شما بسیم زندون کار خود هلی بو واقعا در زندونه باید تاکید سنه چه کاری با انجام بریم خب هم مزازات کارش بچه تو مثلا الان میخواد اطلاع بره هلا بتا مزازات کارش باید چه برشون چون من خیلی بدبختی چشون تا من این زمین قسطی سیرمه از اون شهرداری اومده جیر داره یعنی یکی ما به خاطر داود بدبختی چشیدیم میتونم چون مثلا رضایتش برم و همین دلی بیایی و در ما را پدرش چه صدا پدرش اومده این قدیمانه رو زکی تا چازه محل امنام تا دو روز داخل بیمارستان بسته ببین خانم یه لحظه گوش کن مثلا الان داود گفته با ما از لحاظ میشه هزینه خوراک و پوشاک و همه سیش این زینه ما فراهم می‌کردم یه بچه هم دوری میخواد به دنیا بیای الان شرایطش مناسب نیسته و این سال رفت من او کو من خشتینای شو و اینو واقعا سختش ایگذاری خب درخواست دار و ما با تو برو باید صحبت کو از لحاظ قانونی الان تو کار غیر قانونی انجام ده چینه بسیم زندون ولی که باید صحبت کو و اگر راضی نبودی بیای کار موکلی و دادگاهی این خود پیش بود بیا آزاد کو چون چی خانم بدون دلیل میره بسیم زندون ما هم بخوام قانونی پیش برم واقعا شرایط الان دیدم ناراحت رو بیرم خب ببین الان شما دو تا بچه هم یکی هم خود تورویی دارین واقعا سخت سیتون داخل این کو و این چادر دارین زندگی کنین و هم میره تنخه بسیم زندون هیچ سودی سینار به نظر ما اگر باش چنار بی خیلی بهتره تا هیچ بخیل لزبوزی کنی و هی بریش زندون حالا نه انتخاب با خطه نه خیلی چی کنی خیلی بریش زندون یا خیلی برگرده یا نه اصلا ورجشتن تعهد گذشته چه بخواد تعهد بره ورجرده چون اصلا میخوایم چه ورجرده چون بلادی رسن مو و من حق بید تا بسن زایر چردم و من آوارشو چردم ما سخت بالستم و بی همون داشتم چند زحمت چشیدم تا همون اتاق و ما راست چردم داخل شهر راستش چردم و کاری چه الانه ما داخلی چادر همون کنیم برای مور اصلا سیمو خیلی سخت و بیره من نیتران چه رضایتش برم
دادخواستم بخوام بر ضد جناب والی صادر کنم خیلی بزرگی بود. میخوام تهدیدت کنم خب، ولی خب به نفع خطت چی بیای این کار قانونی پیش بری. الان تو به هیچ دلیلی نوری. آقا من مریت نیخه. ایخه مریت بسونی و زا بوی. ما خدام و تیگم میگم با تی ازن تنهای داخلی کو با 3 تا بچه واقعا سخت رسید بخیر ادامه زندگی تا کارات پیش بری. فکر کنم بخوام مریم بسونم همه تیمش بسونم بخوا آزار بیایه دونان چه 100% دونان چه از روی اذیت میکنه یا هی مزاحم مویا بویه هم داخل زندون بویه هم ما آرامش داریم هم یه چیه میخواه اصلا آزار بویه اگر میخوام مریه نفقه معبری طوری نیستم مو داخل زندون واسه مزازات کارش چه بار ما شد خواهی نه باید اینطور چه تیگو غیر قانونیه. تو الان هنه خیلی بریم زندون ایگو هنه بیلام زندون سیخ من ایرانی دل بخرم و اخواست من طلاق برسونم همه زندون بود. یه اصلا غیر قانونیه. تو در یه صورتی تری اینه بریم زندون. چه بیای اقدام کنی سر مهریه و نفقه خود. خب وقتی که اقدام کنی او آقا توانایی پرداختش نداشته بود در این صورت همه زندونی آسی. ولی الان میتونم آزادش کنم. میتونم الان کاری انجام بدم قانونی تونم بیام با فیش یا سند یا هر چیزی به قید وثیقه بیان شده. تو نون تو ترتیب خودت مشخص کن. تو خیلی چکنی. تو قصد در طلاق خب تو ما خمون آزادش کنی بیا ایلی بشینه باید صحبت کنه اعتراض راضی کنه و جدی سر زندگی خیلی حرفه. ولی اگرم تصمیم جدی خیلی زدا بوی همین ابو و راه قانونی طلاق بسونی زدا بوی برای حالا خودونی و حالا ما یا وچیلی جرفتمه وچیلی میتونم کارت نکنم چون هم مریت نفقت بسونی هر داود واسه مزازات چه بشه شو ستای گویه ایترام برم آزارش کنم. ببین الان خداشتم و تی گفتم تو کارت غیر قانونیه. وقتی غیر قانونیه دلیلت چه میشه بسیار بزنی؟ همین سیمبول زیاد چی؟ دلیل آن چی اصلا یه بلای سختی سماوی که من به ظلم مزاحمت نبسیش بزنم. ببین داخل قانون خمون خیلی اصل قانون شمسید بیارم نوشته چی؟ به جرم مزاحمت یا ضرب و جرح مثلا خیلی کوچیک سطحی بود کسی بره داخل زندون به قید وثیقه یا به در اینه به چی در نگو به قید وثیقه یا همون حکمی یا حکم کارگزینی بوی یا فیشی بوی یا یه سند جای هر همون چیزی هونه کشکیدو هم بود آزادش میکنه. اصلا خود قانونی نگو الان آزاد شدنش الان ذاتش رو میتونم ذاتش به نظر ما اگر رضایت بریم و بیای و در بشینیم با هم صحبت کنیم و بعد چه شورکوستونه چه دینو فهمیدین جریان چنه برای این دنبال قضیه طلاق اگر خواستین طلاق برسون و اگر خواستین واسه سر زندگیت رضایت تشبیه به اگر زندگی کنید تو چاره اینه ببین الان تا 3 تا بچه خیلی چی کنی؟ چطور خیلی امورات زندگی تا بگذرونی؟ این هزینه زندگی تا کو تامین کنی؟ ما ایت از این رای زندگی خم بچرخونم هی تلاش خم کنم ولی دنی خام داود ورجاده بیاس زندگی میخوام طلاق معوش بسونم ولی با مزازات کارشان چه با ما چه بشه ستون یا بوی بیاس خوشگل جردی کنه ولی 100% دونم چه اگر اومه در دوباره هم مزاحم ما بود دوباره هم ما نزنی گوش کن اگر تو قانون به چی رسید نگفته ببین وقتی یه نفر دیگه داخل دادگاه به جرم یا هر جرمی که انجام داده بود خب میره داخل دادگاه رو پیش قاضی اولین چیزی چشی خواهیه ضمانتی بین ایرو بره ببین شما اینو بسیم زندون یا آقا هم داخل زندونه ایتره الان از وثیقه از سند یا حکم کارگزینی یا فیش یا هر چیزی استفاده کنی بیای و در ببین وقتی حکم صادر و وقتی حکم اصلی قاضی صادر چه اون وقت مشخصی بوی آقا مجرم شناسایی و بیری یا نه الان خب مجرم نیستی یه متهم با مجرم فرق داره متوجه بیگم چه ببین الان دارم تیگم کارش ایترام انجام بدم ولی به خاطر شرایطی که تا الان داری دارم پیشنهاد میدم بیا به صورت صلح سازش پیش برش چه هم آزاد بو بیا حالا اگر دوست داشتی طلاق توش بسونی خب بسون برش که ولی اگه چنی بریش زندون الان هیچ جور انجام نهاد خیلی راحت بیاد بدن با یه سند یه چیزی میشه در نون تشریف خیلی چی کنی یعنی طلاق ذاتش اصلا یعنی تو تصمیم گرفتیش فقط ازش جدا بود درسته ببین خانم حالا یه چیزی خواستم بگم ببین حالا چطور مفهمیم واقعا قصدیشا جدایی و قصد داری بهش طلاق برسونی من الان یه چیزی رو تنظیم میکنم حالا هم واسه کن خواستم من سیدی خونه بش نه حالا از اجازه بده ببین ما همینه تنظیم کنم سی و که شما
به بابت چه واقعا قصد دارین جدا بون و اینو من نویسم که دقیقا از رضایت دی آقا چند روز بیای در و این پایین برجن امضا بیه چند روز مرخصی بیم میشه هر نه سیفا من نیترم اصلا هیچ بجه نمیتونم امضا کنم هیچ بجه نسی داود به خاطر داود امضا نکنم ببین رضایت نیسته ما گفتیم الان 2 ساعت داریم با هم صحبتی کنیم میگم آخه جناب و بوی به تایی بیا و در صحبتتونه بشنی فیلم و اینو برای ته قاضی صحبت کنی طوری نی بود که آقا من نیترم چون چی در حقی ما خیلی ظلم شد الان اصلا بینندی قدر شاچیم خوامی قدر شاچیم نه اصلا نیترم چی مثلا ذاتش برام بیاودر چون چیه با حق بسیر ما بخاطر ازایت چه دانده نیترم اصلا نیترم ذاتش برام الان منه خطی گوی شما برجن امضا کنیم به نفع خطه منی هیچ بچه امضا نکنم حالا منه گو داود احترام من طریق سنه رو چی آزار کنم برای هست طریقی تری آزارش کنم منی هیچ بچه امضا نکنم ما حالا چه امضاش نکنیم ما این نویسیم ببین ایشان امضای این برگه نشدن شما این رضایت دارید و من به عنوان موکل داوود از راه قانونی ایشان را آزاد خواهم کرد خب تو سیتی مثلا خیلی این از صورت آزارش رسه صحبت امروز خمونه امروز اومد ته جنابالی گفتم سیکو به نفته چه این رضایت بری بیاری سهلا صحبت کنی حالا چی تو رو بی بخوام نوشتمش دل من دستی جنابالی نیسوزه وقتی یه چیز صحبت کنیم بابا میگم دل اون سید سود و من وضعیت دیگه میگم با رضایت بری بیا آورده اصلا کم وضعیت من احترام بهتر کنم احترام هی روز تلاش کنم بهتر بویه ولی میخوام داود آزار بوی میخوام اصلا آزار بوی بیایه چه دوباره در سیستم درست کنه هی ولایه یا این دنجی سری مادراره من میخوام چه اصلا آزار بوی بیایه به زودی متوجه بوی چه اشتباه کرد هیچ اشتباه نشد اون هیچ وقت ذاتش نیست ما به عنوان یه موکل درست اومم موکل آقا داوودم و باید کار سیح انجام بدم ولی وقتی اومم و وارد این محوطه و بینابودی هم که داری داخل این چادر زندگی کردی خب اینه هم کوهستانه 3 تا هم 2 تا هیچی هم تو راهی بود 3 تا بچه کرد و با یه زن تنها واقعا سخت سی دارم سی سوری پیشنهادی دارم میگم راه حل تیه حالا چه خود تصمیم تجربتی و گوش هم نیجری پس بهتر همون روال قانونی میشه پیش بره به تا همون روال قانونی پیش بره بهتره من نیخوام ذاتش کنم بیایی و در هی بیایی ایزاد مزامت کنه هی با پلیس تماس بشم الان ایرو تدنونی پدری سه درجی درست کسی ما خوش سه درجی الان ما ایرو همسایه داریم ایرو اشاری لی زندگی کنه متینا ایرو موندگارو الان هر روز یا سسترا کنه مثلا آبرون تزلوی همسایه بیره و ته خبرش نمید یا این بد رفتاری کنه که ته چیزی نه همون داخل زندون بمونه بهتر چه بیاوه در این ما خوب پرونده اولی یا آخری نیستی که ما دست شد اینقدر پرونده طلاق پیش اومد بابا مهریه مشخصه یا همون نفقت مشخصه همه چیز مشخصه خب یه صحبتی کنی یه تیم مشاوری که خیلی جواب بود دیگه ها میخوام طلاق بسونم خب بعد از چنین معرفی دیگه نه قاضی اگه پیش قاضی گو قاضی مشاورم تایید چی آقا صلاحیت نگهداری بیمان نداره ما خیلی جواب بود طلاق رو صادری کنه ولی این تو چلیش تیشم زندون ها زندون بلا تشریفی تا کارت پیش نیاره به نفع خودت چون یه رضایتی بری حالا خود امضاش نشدی خب ولی ما خیاریم شده ولی بازم به نفع خودت چون بیای و در از راه قانونی طلاق بسونی اگر مثلا بخوام بیام داخل دادگاه صحبت کنم چون بخوام این آقا میایی و در چطور نه اصلا بحث شما نیست قانونه که چه متهم گرفتار داخل زندون خب ظلم است ظلم مزاحمت درست یا نه ظلم مزاحمتش شما مزاحمت اضافه شده شما علیه شکایت چید رفتم زندون چی بویه قاضی دستوری دیگه با چون ظلم زیاد سنگینی انجام نداره یه فیش حقوقی یا یه فیشی بنه همون چیزی یه سندی بیار شدر تامنه بررسی چی بویه اصلا کلش همینه قانون وچی تو سیتون نگفته فردا روز جایی آقا با یه فیش اومه و در نه یقه ما نبیجر یا بی همون چیزی بدی بیراه ما بود اصلا نیست برای هر لحاظ یاری بیار شده ولی به هیچ نامه امضا نکنه هیچ وقت هنوز آتش میره حالا باشه از اون خود داشت با هم برای من خود چی کنی اصلا کارت خود پیش بوه و از قانونی بهتر سی ما هم ده تا جایی که بتریم خدایی دیم موسیقی صوت باید گفتیم ده خود خب ببین خانم الهی بچه تمیرن یالا خورده یه بود قشنگ همون چیزا صحبت کنیم اینو تعبیر کنیم
ولی خوبت گفتم از راه قانونی ما کریم آزادش کنیم حالا یه هفته نبود 2 روز نبود حداقل 10 روز آزاده خب فکر خطا بکن یا برو از راه قانونی با ما به ساسایی کارت حقی اگر میبینی خیلی لازموزی کنی خود داد بگم سوال آقا هر چیز در کنیم طوری نیست فقط داخل زندون واسه مری عنیده فقط واسه مزازات کار شد خب مجازاتش اینطور که تیگوی نیست خانم و مجازات خیگون باید بیا برد جلسه دادگاه قاضی تشکیل بود یا آقا مجرم شناسایی و بود اصول مجازاتی بود الان متهمه داخل زندون فقط بلا تکلیفه فهمیدون چی؟ الان اصلا حکم صادر نمی‌بینه الان هیچ دلیلی آوردی چی اصلا یا مجرمه اصلا رفتی تی قاضی صحبت کردی تا الان نه خب نرفتی من وکیل مجرف تا هی روه یا وکیلم نه پیل نمیشه یا هر چی نه و پرونده مو رسیده ای میکنه نه این سیمه بگو وکیل تا حالا شاهد برده تی قاضی تا حالا دلیل برده تی قاضی اصلا تا حالا مثلا رفتی گفتی آقا این جرم تشکیل داره این کار انجام داره نگفتی فقط همینطور خطی گو با مجازات بود فقط روال قانونی بلد نیستی گم بیا با ما را بیو تا ما کارت انجام بدیم سنکا الان میتونم رضایتش بدم تو نیست میام داخل دادگاه خواهم با قاضی صحبت کنم خب باشه مشکل نداره ببین ما الان ده اتمام حجتی کنم باد بعد گفته من حالا به خاطر یه چیزی به سیر تورین اینا 2 روز هم مورد دیده مت چی فکر کنی خب ما و داوود دیگه باید 2 روز داخل این تحمل کن خب ولی خدا این 2 روز بیشتر مورد تغییرم من دقیقاً دنبال کار قانونیش به هر کم با جنابالی ندارم الان خود دانی و همون چیزی به چیل تو اینو میخوام بعد گفتم طبق اصل قانون چه حسی یا باید سند یا فیش یه چی چند روز آزادش کنه 2 روز مولد دیدمت تا خودونی من خیلی من در واقعا شرایط دیران دل من سیت سو ولی در خود دانی کار نداری دیگه الان میخوام بیام پیش قاضی با قاضی صحبت کنم چون یه چند روز اصلا این قاچ مجرات مثل پرونده این چیل اصلا نمره سری هر نزد نمره چی مثل بکنیم سالی و این چه کنن الاخر اگر ما بخوایم کار چند انجام بدیم به چیلیشان هم زیارت کنیم میبینیمش خب اگه ما تذکر ردام به خود دنیا من خیلی کنی باز آزاد کار دیگه هم با نارم و فقط همین چی گفت از راه قانونی چی بود مزازات و بود این غیر قانونیه حالا با ما چی تن صحبت کرد خیلی تلفنی با صحبت کنیم زنگش بزنی یا میلو وش میگم با وکیل داوود اومد گفت که با آقای تر آزاد بوی با سندی های فیش من تیگس خب باش خداحافظ ستوری صحبت شد سن بوی با وکیل صحبت کن پیامش بریوش بگی خیلی سکنی خیلی تو کنی سن این وکیل چیزی صحبت که داود خشتی آزاری بود الان وکیل میگی تارزات نبود آزار نبود ولی یه خواست من گول بزنه نامه امضا کنم اصلا یه اومده به عنوان تردید اون کنه بیا نامه و زود امضا کنه پیچ کنه مگول داوته بارده خنم هیچ وقت رضایتش نمیدم هیچ وقت هیچ نامه هم به خاطر داود امضا نمیکنم درست رفته پیل داره بهترین وکیل جرفته اینطور صحبت کنه که آرم گولده ولی نیت من گولده همه چی پیل نیا بود نی بود همه چی با پول خریداری چی داود غلط چیه این رد سی خوش وکیلی جلوسی خوش اینی کنه مثلا باید شخصا خمرم داخل دادگاه نیترام مثلا پرونده داود همیتونه برام و همی وکیلی چی مجرفتن آقا پراتو شاید وکیل بگه پیلی خود شاید بخاطر یا الان پیل داره یه چیزی در فیج پرونده شاید خموچ پیل نمیمونه ها در فیج پرونده مون نیسته شاید اصلا به فیج پرونده نیسته حالا به تای کاری کنیم چون بتریم برم خم سوا صبح زی بریم داخل دادگاه شخصا با قاضی صحبت کنیم راضی به این موضوع چیه منه گچی ولی اصلا راضی به قاضی لبس ایناشم بکن یعنی این بلالی چی رسم وی چم نبید ازو برا پیل بروی وکیل بجوه خیلی مشکلی با ما داری چشه دیگه تو سیتی خیلی چه مزازات به چه جور میخوای داوتا بومزنی
قام مرده چش دارم ویدیو وش دارم چکته چون زی ویدیو وش دارم چک اینه زیر مو تردید بود که بسایل و بفرود دبایی بده یا چه مرده چی داریش خیلی داود بود میزن مثلا یه چیز ناچیزی اصلا آرام خیلی خوردی کنی آقا می هیچ وقت نیست نامه امضا میکنم فکر کنی گوری خرام چی بیام نامه امضا کنم و چیل داود هم چیکار ادام چی چیل داودی و چیل هر چی بود هیچ وقت نیست نامه امضا میکنم تا فردا شخصا خون برم داخل دادگاه سواخ میرم داخل دادگاه من چی کنم الان پلاتو خواهشتی کنم فردا بیا با یه وانتی صحبت که تام شخصا خون برم داخل دادگاه نیترام میتونی اینش کنم یا داود توری آزاری کنه یایی و دنزو خواهی با ما زخ کنه بس کنه هی این ایجاد کنه بزامت ایجاد کنه ده نیترام هی ببینی مردم پیش ای جلو همسایت ده نیتریم هی خجالتی چشیم جلوشون چه یه چی بیایی هی ولایت درجی درست کنه یه روز پاسگاه بیا یه روز پاسگاه بیا یه روز قاضی بیا یه روز چی بیا ده خسته و بیان ده نیترام نمیخواد در آرامش بود نمیخواد بچینم آرامش داشته بود نمیخواد همین زندگی چه حس راضی هم نمیخوام میتونه زندگی به پیش برم دینم نمیخوای چه هی بیا در سیمو درست کنیم ایجاد مزاحمت درست کنه چه ایدر همسایه اسلامونه بشنوه سر خیلی اسلام خوب شد خیلی اصلا خود خیلی روی من خراب شد هلای بودم استراحت کنم ولی فردا خواهشت کنم صبح زود بیا امروز خیلی چه میدیرم فردا صبح زود بیا تا برای داخل دادگاه رو سلامت خرافیز